درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 19 فروردین ماه 2584 شاهنشاهی کوروشی هست و مطابق با 8 آپریل 2025 میلادی یا زایشی و این هم 50مین گزارش آپوزیتیه که خدمتتون تقدیم میکنم و خب اصل این برنامه بر اساس دیداریه که دیروز نتانیاهو با دونالد ترامپ در کاخ سفید داشت. یه جورایی به نظر من هولی اومده بود کاخ سفید، ولی خب در طول این دیدار سعی کرد که بگه به نوعی که مثلا من دعوت شدم به کاخ سفید. به نظر من این اصرارش به این که بگه تو جلوی رسانه هایی که من به کاخ سفید دعوت شدم خودش نشون میده که دعوت نشده بود و اومده. البته خب قطعا هماهنگی شده، یعنی سرخودم نمیتونه کسی بیاد و همینجوری مثلا رئیس جمهور یا نخست وزیر کشوری بلند شه بیاد کاخ سفید، به این راحتی ها نیست. ولی بالاخره خب اسرائیل دیگه هر وقت بخواد یه طورایی میتونه بیاد. ولی به نظر من این دیدار خیلی از پیش تعیین شده نبوده و ربط داره به مذاکره‌ای که قراره بین آمریکا و ایران یا جمهوری اسلامی و دولت ترامپ قرار مذاکره مستقیم انجام بشه، برعکس اون چیزی که سعی می‌کردن. یعنی خیلی جمهوری اسلامی تلاش کرد که یه جوری مذاکره غیر مستقیم میشه، تو عمان بشه، کشوری واسطه بشه، روسیه این ور اون ور، و همونطور که میشد پیش بینی کرد دونالد ترامپ هم زیر بار نرفت و به خاطر اینکه اینا مسخره بازی، یعنی مذاکره برای مذاکره است، اونایی دیگه سر کار گذاشتن هست برای اینکه افکار عمومی رو میخوان بازی بدن و در حقیقت خودشون هر دو طرف میدونن که کجای کار هستن و مذاکره ای نیست. در حقیقت با افکار عمومی میخوان بگن که بله حالا این کشور داره با اون کشور بزنه. بگذاریم بریم به سراغ این کنفرانس مطبوعاتی نبود، یک نشستی بود که خب یه طرف نتانیاهو و تیمش نشستن، تقریبا میگم سمت چپ تصویر، حالا میذاره جلوتر میبینین اونا سمت چپ نتانیاهو و تیمش، حالا چند نفری احتمالاً از اعضای کابینش آورده، و سمت راست تصویر دونالد ترامپ هست، آقای جی ونس، آقای مارکو روبیا وزیر، جی ونس که وایس پرزیدنت یا معاون رئیس جمهور، مارکو روبیو وزیر خارجه و پیت هگزت وزیر دفاع. اینها نشستن و دارن و خبرنگاران هم سوال، اولی مقدار دونالد ترامپ صحبت کرد و بعد نتانیاهو صحبت کرد و بعد هم دونالد ترامپ اون قسمت جالبی که گفت تو صحبتاش، گفتش که من بهترین رئیس جمهور آمریکا برای اسرائیل هستم و هیچ وقت آمریکا رئیس جمهوری بهتر از من برای اسرائیل نداشته و خب نتانیاهو هم تایید کرد. به هر حال همه رهبران یا اعضای یا میتونم بگم رئیس جمهوران و نخست وزیرایی که میان کاخ سفید وقتی دونالد ترامپ جلوشون نشسته یه جوری یه کرنش خاصی دارن. به هر حال نتانیاهو مخصوصا تاکید کرد، گفتش که من سپاسگزارم از اینکه ترامپ منو دعوت کرده 2 مرتبه به کاخ سفید. به نظر من این تاکیده یه خورده زیادی بود. حالا این نظر منه، من فکر نمی‌کنم که دعوت شده بوده 2 مرتبه، یا خودش خواسته که بیاد و اونا هم گفتن خب بیا. من فکر می‌کنم اینجوری بوده داستان. و بعد نتانیاهو گفتش که اومده تعرفه ها رو برداره. خب همین تعرفه هایی که ترامپ گذاشت از جمله روی اسرائیل هم 17% هم تعرفه روی کالاهایی که از اسرائیل به آمریکا وارد میشه که کم هم نیست در ضمن، روی اونم 17% تعرفه گذاشته به خاطر اینکه اسرائیل هم تعرفه داره رو کالاهای آمریکایی که به اسرائیل میره. و نتانیاهو گفت اومدم که اون تعرفه ها رو بردارم که یعنی شما هم بردارین تعرفه رو. خب این به هر حال یک عقب نشینی اقتصادی است، برعکس اون چیز تبلیغاتی که میشه. همه کشورها دارن میان به آمریکا که یه جورایی درستش کنن قضیه رو، یعنی نه تنها نمیتونن رقابت بکنن. حالا میریم جلوتر توضیح میدم، نمیخوام الان دیگه وقت برنامه رو بگیرم. یکی چون مطالب نوشتم میخوام از روی بر اساس همین چیزی که نوشتم بریم جلو. نتانیاهو راجع به غزه، راجع به سوریه، راجع به گروگان‌ها، راجع به اینکه نمیخوایم از سوریه سوء استفاده بشه
که هیچ کشوری سوء استفاده بکنه، یعنی ما نمی‌کنیم و مخصوصا اسم ترکیه رو برد که نمی‌خوایم ترکیه هم سوء استفاده بکنه از سوریه، که در ادامه ترامپ هم، یعنی در اواخر همین نشست ترامپ هم گفتش که من رابطه خوبی دارم با اردوغان و به هر حال یعنی همه چی در دست، در تو کنترل، ما کنترل میکنیم. من اینجوری برداشت کردم و ترامپ همون ابتدا گفتش که ما مذاکره مستقیم، گفتگوی مستقیم داریم با ایران، با جمهوری اسلامی. نمیگن جمهوری اسلامی، میگن ایران. و مذاکره مستقیم داریم و در بالاترین سطح. ترامپ گفت در بالاترین سطح. ولی خب در طول این نشست مطبوعاتی چندین بار ازش پرسش شد که کجا قراره مذاکره کنین، با یعنی کی قراره از طرف آمریکا اونجا باشه، که اینا رو ترامپ جواب نداد. حالا چند باز در ادامه میگم. راجع به چین صحبت شد که آقای چین الان 34% تعرفه اضافه گذاشته، چون چین قبلا هم تعرفه داشته روی کالای آمریکا، 34% اضافه کرده به هر چی که قبلا بوده. و ترامپ هم گفت اگه این 34% رو بر نداره تا فردا ساعت 12 ظهر، یعنی مثلا تا الان، ما 50% دیگه اضافه میکنیم به تعرفه‌های قبلی که گذاشتیم روی کالای چینی. و ببینید مثلا حجم کالایی که از آمریکا به چین میره شاید مثلا 100 میلیارد دلار باشه حد اکثر، ولی حجم کالایی که از چین وارد آمریکا میشه بالای تریلیون دلاره. یعنی 10 برابر 20 برابر بیشتر چین داره با آمریکا جنس صادر میکنه. برای همین اصلا بی‌معنی و مسخره است. مثلا حالا چین هم میگه من میخوام تعرفه بذارم، در حقیقت این چینه که داره ضرر میکنه و حالا باید یه جوری اینو درستش بکنن، یه باج اقتصادی بدن، یه کاری باید بکنن. به هر حال اینم یعنی خواستم به عنوان خبر اتفاقی که توی این هایلایتاشو میخوام بهتون بگم که چه گفتگوهای مهمی انجام شد. و ترامپ 2 مرتبه تاکید کرد که ما 36 تریلیون دلار بدهکاریم و این بدهکاری در حقیقت به فدرال رزرو هست که فدرال رزرو یک بانک خصوصی است، اسمش فدرال رزرو ولی نه فدرال هست نه رزروی داره. یک بانک خصوصی هست، سری صاحب خصوصی داره، هم خانواده‌ای که حالا به نظر من همونایی که بهشون میگن دیپ استیت، گلوبالیست یا هر اسم دیگه هم میذارن، همونا هستن. مشخصه اسم دارن این خانواده‌ها که صاحبان این بانک ها، نه فقط بانک فدرال رزرو که هم در مثلا بانک مرکزی آمریکاست، ولی بانک مرکزی آلمان، بانک مرکزی انگلستان، بانک مرکزی فرانسه، همه اینا متعلق به همون خانواده ها هستن. برای همینی که قیمت این ارزها با هم میره بالا با هم میاد پایین، یعنی یه نسبتی داره به هم دیگه، به خاطر اینکه همه این پولا رو از یه جا داره چاپ میشه. مثلا بهتون میگم فرض کنید درهم امارات الان چند ساله؟ 40 ساله که مثلا 3.17 درهم، 3 درهم و 17 حالا اون دیناره، نمیدونم چیه اون واحد خوردش، 3.17 3.18 است. با هر دلار هنوزم همونه. خب به خاطر اینکه از یه جا داره چاپ میشه این پولا، برای همین چون ارزش دلار مثلا تورم اینجا رفته، وقتی تورم میشه یعنی ارزش دلار کم میشه و به همون نسبت هم ارزش ارزهای دیگه هم به همون نسبت کم میشه، برای اینکه از یه جا تولید میشه. برگردیم به بحث خودمون. به هر حال گفتش که ما این 36 تریلیون دلار رو باید از بین ببریم و این تعرفه ها پولش درآمدی و دولت آمریکا داره صرف از بین بردن اون بدهیه میشه، چون روی اون بدهی دارن بهره میدن سالانه و اون بهره خیلی رقم بالایی، یعنی نزدیک 1 تریلیون دلار در سال فقط بهره است، بهره‌ای که بابت اون 36 تریلیون دلار باید بدن. و گفتش که ما اون بدهی رو کمتر بکنیم و به هر حال عزمش رو جذب کرده که کلا بدهی رو از بین ببره. و در ضمن و راجع به چین هم گفتش که ببین چین یک کشور بسته‌ای اصلا نمیشه چیزی صادر کرد، یه عالمه تعرفه داره و ما هم قوانین خودمون از این بعد اجرا میکنیم راجع به همه کشورهای دیگه دنیا و یکی دیگه از اون کشور اروپا است. راجع به جنگ گفت، ازش پرسیدن که خب این تو گفته بودی که این جنگ به پایان میرسه
ولی به پایان نرسید. جنگ غزه رو میگفت، غزه و اسرائیل، و گروگان ها همشون آزاد نشدن. اونم گفتش که بله خیلی طول کشیده، احتمالاً به خاطر اینی که اسرائیلیا کارشون درستن، یعنی دولت نتانیاهو به طور مشخص کارشو درست انجام نده، به این دلیله که این جنگ تموم نشده و همچنان گروگان ها هم تعدادشون آزاد نشدن. من برداشت شخصی خودمه، ولی خب ترامپ هم اذعان کرد به این که بله این جنگ بعد تموم میشه تا الان و تموم نشده. راجع به حمله به حوثی‌ها صحبت کردن که گفتن که اینا سلاح میسازن اونجا، و گفتن که و اینجا وزیر دفاع ترامپ آقای هکست صحبت کرد، توضیح داد که تمام اون قرارگاه‌های زیرزمینی حوثی‌ها تخریب شده. ببخشید من اینجا رو گفتش که تمام قرارگاه‌های زیرزمینی حوثی‌ها رو ما از بین بردیم، تخریب کردیم، و در ضمن بله اینجا می‌کنم که توضیح میده، و در ضمن اون به هر کارخونه هاشون و اون به اصطلاح جاهایی که از اونجا موشک میزدن، پدافند هواییشون، اینا رو از بین بردیم، و در ضمن به ایران هم یک پیام شفاف دادیم که دست از حمایت از حوثی‌ها بردارن، کمکی بهشون نرسونن. و ما گفت آپشن ها، گزینه های دیگه ای هم داریم، گزینه های خیلی بیشتری داریم برای اینکه بتونیم بیشتر ایران رو تحت فشار بذاریم. به احتمالا چون وزیر دفاع داره اینو میگه، منظورش نظامی هست، و پیام شفاف دادیم به ایران که دیگه بعد دست از کمک کردن به حوثی‌ها برداره، و فکر میکنم که جمهوری اسلامی هم حساب کار دستش اومده و خیلی بعید میدونم که وارد همچین ریسکی بشن. تا الان هم اگه جمهوری اسلامی داشته به حوثی‌ها کمک میکرده، زیر چش خود آمریکایی‌ها داشته این اتفاق میافتاده، چون رئیس جمهورهای دیگه‌ای توی کاخ سفید بودن، ترامپ نبوده دیگه، کسی مثل ترامپ تو کاخ سفید نبود. تمام رئیس جمهورهای قبلی از جورج بوش بگیریم بیاین تا اوباما، حتی کلینتون، همه رئیس جمهورها میتونم بگم، حتی از خود ریگان به این طرف، از کارتر به این طرف، همشون دوست جمهوری اسلامی بودن تا ترامپ. و الان خب داستان عوض شده، و عرضم به خدمتون که در ادامه هم گفتش که 2 مرتبه تاکید کرد که ما مذاکره مستقیم در بالاترین سطح با ایران داریم، که هم منظور جمهوری اسلامی است. اینا نمیگن جمهوری اسلامی، میگن ایران. و عرضم به خدمت شما که بعد ازش پرسیدن که خب این گفتش که این مذاکرات، خیلی سعی میکنه ترامپ مثبت صحبت بکنه، گفتش که این مذاکرات وقتی اگه به نتیجه برسه خیلی برای ایران خوب خواهد شد. و 2 مرتبه در ادامه صحبت، چون دائما این خبرنگارا راجع به همین تعرفه ها میپرسن، واقعا یک زلزله اقتصادی اومده تو دنیا به خاطر این تعرفه هایی که آمریکا گذاشته، چون آمریکا بزرگترین بازار مصرفی دنیاست، و یعنی کاری که کرده، گفت آقا جنسی که میخواد وارد آمریکا بشه قانون داخلی، اصلا نرفته به کشورهای دیگه هم دخالت بکنه. گفته ما از این بعد لب مرزمون مالیات میگیریم، گمرکی میگیریم مثل همه کشورهای دیگه. این کسایی که اینقدر حمله میکنن به این طرف‌ها، خب بیان برن به آلمان حمله کنن، برن به ژاپن و چین، بگن اونا چرا تعرفه میذارن؟ اگه تعرفه بده، خب چرا کشورهای دیگه دارن میذارن؟ خیلی واقعا مسخره است. و این هم هیچ دخالتی در اقتصاد کشورهای دیگه نکرده، روی کشور خودش گفته ما از این بعد برای کالاهای ورودی به آمریکا تعرفه میذاریم، و این باعث به وجود اومدن یک زلزله اقتصادی در سراسر دنیا شده. یعنی میخوام ببینید وزن آمریکا و بازار مصرفی آمریکا، این یه قدرت خودش که میتونه با گذروندن یک قانون داخلی تمام کشورهای دنیا رو به چالش بکشه. از نظر اقتصاد هم یعنی رابطه ثروت و قدرت رو من قبلا توی برنامه توضیح دادم که وصلن به هم دیگه، و وقتی که شما به لحاظ اقتصادی یک کشور به چالش میکشی، یعنی قدرت سیاسیش هم داره به چالش میکشی. برگردیم به صحبت‌های که توی این نشست انجام شد. گفتن که شما نگران این نیستی که شرکای اقتصادی آمریکا مثلا برن به طرف چین
گفت نه من اصلا نگران نیستم، چون چینی ها خیلی خوب نیستن توی این کار. یعنی مسلما سرویسی که آمریکا میتونه بده، بازار مصرفی که آمریکا داره برای بقیه کشورهای دنیا هیچ وقت چین نداره. هیچ وقت مثلا آلمان یا فرانسه نمیتونن یه همشون واردات صادراتی به چین داشته باشن. چین اجازه ورود کالاهای اونا رو به در این حجم و ابعاد نمیده. مسلما بازار مصرفی نداره برای کشورهای دیگه دنیا مثل آمریکا. بنابراین که شرکای اقتصادی آمریکا نمیرن به طرف چین و گفتش که ما شرکای اقتصادی میدونم دوست داریم، ولی باید برابر بشه، باید یعنی ما هم باید سود ببریم. نمیشه که فقط ما وارد کننده باشیم، هیچ هم تولید نکنیم، اونام کالاهای ما رو وارد نکنن. بعد 2 مرتبه یه خبرنگاری پرسید، گفتش که خب الان مثلا در زمینه خودرو اومدن صفر کردن، یعنی مثلا اروپا هم گفتش که ما دیگه مالیات نمیگیریم رو خودروهای آمریکایی. این کافی نیست؟ و ترامپ گفت نه کافی نیست، به خاطر اینکه اینا یه سری قوانین و استانداردهای گذاشتن که عملا ما نمیتونیم بهشون چیزی بفرستیم. یعنی ما اون استانداردها رو نداریم برای ورود کالا مثلا خودروی آلمانی یا اروپایی به آمریکا، ولی اونها دارن. وقتی ما میخوایم مثلا یه خودروی به آلمان صادر کنیم، یک عالمه اینها استانداردهایی دارن که مثلا شامل حال خودروهای ما نمیشه، حالا به غیر حتی اگه تعرفه هم برداشته بشه، ولی مثلا به خاطر اون قوانین استانداردهایی که دارن خودروی آمریکایی نمیتونه، یعنی بعد اون قوانینشون رو عوض کنن. منظورش این بود. و گفتش که واقعا اروپا با ما خیلی رفتار بدی داشته از نظر اقتصادی. ما تقریبا هیچ چیزی از آمریکا وارد نمیکنه، هیچ نه خودرو که هیچی، محصولات کشاورزی ما رو وارد نمیکنن ولی ما داریم از اون طرف ولی وارد میکنیم و این بعد درست شد. ما 3.7 تریلیون دلار 3.7 تریلیون دلار، این 3700 میلیارد دلار میشه اختلاف صادرات اروپا به آمریکا و صادرات آمریکا به اروپا. یعنی 3.7 تریلیون دلار آمریکا کمتر جنس صادر میکنیم. ببینید چه بازاری آمریکا و چه سودی هست برای کشورهای اروپایی. و حالا روی این 3.7 تریلیون دلار وقتی که میخواد تعرفه بذاره، 10% هم تعرفه بذاره، حساب کنیم ببینید که چه رقم قابل توجهی میشه. و این سود قرار این پول بره برای اینکه از مالیات از اون بدهی 36 تریلیون دلاری آمریکا کم بکنه. و اشاره کرد به اینکه ما از سال 1870 یعنی بعد از جنگ داخلی یا بعد از جنگ شمال جنوب تا 1915 یعنی 2 سال قبل از باز شدن فدرال رزرو ما بیشترین درآمد داشتیم. به خاطر همین تعرفه از راه این تعرفه میگه اینقدر پول داشتیم که نمی‌دونستیم چیکار کنیم باش. و بعد در 1915 یه نفر میاد و این تعرفه ها رو برمی‌داره و از اونجا و 2 سال بعد هم فدرال رزرو درست میکنن که دولت آمریکایی بره قرض کنه ازش. اسمش هم میذارن فدرال رزرو که افکار عمومی متوجه نشه چه کلایی داره سر، یعنی دولتشون داره به یک بانک خصوصی بدهکار میشه. هیچ کس متوجه این نبوده تا همین بوده. یه سری آدم بودن، خب اون موقع خبرنگارا و اینا رو که خفه میکردن خیلی راحت تمام مجلات و اینا رو میخریدن دیگه. تلویزیون هم که متأخر هست، مثلا مال همین 70-80 سال گذشته است، اونا هم همش در اختیار خودشون بوده. ولی اینترنت که اومد به صحنه این بازی رو عوض کرد. باعث شد که آدمای مختلف، خبرنگارایی که از این خبرگزاری‌ها اخراج فهمیده بودن قضیه چه و از این خبرگزاری‌ها اخراج شده بودن بخاطر اینکه می‌خواستن اطلاع رسانی بکنن، وارد عرصه شدن و شروع کردن مردم رو آگاه کردن تا اینکه مردم متوجه شدن که بله داره کلا سرشون میره. و برای همین مثلا یکی از دلایلی که مردم رفتن به ترامپ رای دادن سر در آوردن از همین مسائل بود. و برعکس تمام این میدیا اومدن گفتن که نه اینا یه سری مثلا گردن قرمز دعاتی هستن که هیچی نمیفهمن، نجات پرستن، هی خواستن از این برچسب‌ها بزنن روی کسانی که رفتن به ترامپ رای دادن. ولی خب عملاً این نبود و الان هم داریم میبینیم. یعنی همین 3 ماه ببینید چقدر اتفاق افتاده. البته دور اولم همین بود، ولی خب سرعت اتفاقاتی که در این دور داره میفته خیلی خیلی بیشتر از اون دفعه قبلی، به خاطر اینکه ترامپ هم ورزیده تر شده. تیم ترامپ در حقیقت یک تیم سالم تری. اون موقع ترامپ اومد توی کاغذهای و افتاد گیره یه سری فکر میکرد که همه ریپابلیکن ها هم حزبیشن
و همراهن باش، ولی خب عملا اینجوری نبود. همشون بهش خیانت کردن، همشون سعی کردن که یعنی همراه اون دیپ استیت یا اون دولت در سایه سعی در تضعیف دونالد ترامپ داشتن و خب نتونستن. ولی این بار با یه تیم جدید اومد. میبینی که همه این آدم جوون هستن، از توی اون سیستم نیستن و امتحان خودشون رو پس دادن. قبلا توی این 4 سالی که به اصطلاح در خانه بود و توی کاخ سفید نبود، تمام این تیم رو چید و درست کرد. برای همین الان اومده توی کار و خیلی با قدرت به نظر من داره جلو میره و 2 مرتبه راجع به تعرفه ها صحبت شد و همین این مسئله رو توضیح داد که یه اتفاق جالبی که اینجا افتاد، نتانیاهو تو خب این پرسش پاسخ ها مثلا نتانیاهو هم جواب میداد و یه جایی برگشت گفتش که مثلا ما پارتنر خوبی داریم، منظورش مثلا دونالد ترامپ بود و دونالد ترامپ هم برگشت گفتش که ما هم پارتنر خوبی داریم، یعنی پارتنر ما تو نیستی. و من اینجوری برداشت کردم، به نظر من منظورش این بود، گفت آره شما پارتنر خوبی داریم، ما هم پارتنر، یعنی منظورش این بود که ما پارتنر تو نیستیم، تو هم پارتنر میشه شریک، ما شریک تو نیستی، تو هم شریک ما نیستی. گفت آره ما هم یعنی شرکای کاری منظورشون بود. ما گفتم بله ما هم شریکای خوبی داریم، یعنی دلیل موفقیت. نتانیاهو گفتش که ما مثلا یه جوری می‌خواست بگه که این ما شریک خوبی داریم، یعنی شما شریک کاری ما هستیم و ترامپ گفت نه شما شریک کاری خوبی داریم، ما هم داریم، ما هم شریک کاری خوبی داریم. و به نظر من منظورش این بود که این تو شریک کاری ما نیستی و می‌خواست یه جوری اینو خبرنگارا بفهمن زیرپوستی. و عرضم به خدمتتون که 2 مرتبه راجع به غزه صحبت شد که حالا می‌خوایم غزه قرار تخلیه بشه و صحبت این شد که بعد غزه رو اصلا ترامپ اصلا از اول نباید غزه رو اسرائیل رها می‌کرده، ولی خب مثلا رها کرده بود که صلح بشه، اما عملا این صلح اتفاق نیفتاده، برعکس غزه شده به ناامن‌ترین جای دنیا، خطرناکترین جای دنیا و بعد درست شد. و در ضمن مردم خودشون میتونن حق انتخاب داشته باشن، این به جای اینکه فرار کنن برن ترکیه، برن از این کشور به اون کشور پناهنده بشه، همین الان یه سری کشورها درشون بازه، امکانات هم بهشون داده میشه، بهشون شهروندی هم داده میشه یا اجازه مهاجرت هم بهشون داده میشه، مثل آدم خیلی امن و سالم و راحت میتونن از اینجا برن به یه جای دیگه که راحت‌تر بتونن توی زندگی بکنن، که خب خیلی همین الان دارن میرن، این اتفاق داره میفته، در جریانه. و 2 مرتبه نتانیاهو گفتش که بله ما میخوایم این تعرفه ها رو برداریم و یه بار دیگه صحبت شد راجع به این که مذاکره داره در کجا انجام میشه. مشخصا یه خبرنگاری پرسید از ترامپ که این مذاکرات با جمهوری اسلامی یا ایران قراره کجا انجام بشه و ترامپ گفت نمیتونم بگم کجا و اینکه کی قراره مذاکره بکنه رو اونم نگفت، مشخص نکرد. من فکر میکنم که ترامپ خودش فقط حاضر با خامنه ای بشینه پشت میز و از اونجایی که خامنه ای میترسه و از ایران خارج نمیشه، احتمالا صحبت این است که مثلا پزشکیان قراره بیاد بشینه سر میز مذاکره و من فکر میکنم که ترامپ هم یا جیدی ونس رو میفرسته یا مارکو روبیو یا جفتشون با هم که اونها اون طرف سر میز مذاکره بشینن و این مذاکره مستقیم، نه از طریق عمان، نه از طریق روسیه، نه هیچ جای دیگه، مستقیم ایران و آمریکا مذاکره کنن 5+1 و این مسخره بازی هم نیست. میز مذاکره هم تو سوئیس و وین و اینا نیست، میز مذاکره یه جایی تو همین خاورمیانه است، احتمالاً تو عربستان، به احتمال خیلی زیاد. و این هم حالا بریم ببینیم راجب، چون همیشه یادتون هست که خامنه ای صحبت میگه که نه نباید با آمریکا مذاکره بشه اینا، یه چند تا تیکه آماده کردم که با هم دیگه ببینیم که خامنه ای تو همین 6-7 سال گذشته چی گفته راجع به مذاکره با آمریکا و الان کجای کاره. با هم میشنویم اینا رو. ما از مذاکره هم ابایی نداریم، البته نه با آمریکا. حالا ما چرا مذاکره نمی کنیم؟ علت اینه
آمریکایی‌ها فرمول مذاکراتیشون اینه که میگم آمریکایی‌ها وقتی که با یک طرفی میخوان مذاکره کنن اهداف اصلی خودشون رو قبلا مشخص میکنن. این یک. دوم، این از این اهداف اصلی یک قدم عقب نمیچینه. سوم، از طرف مقابل مذاکره امتیاز نقد میخوان، از او وعده قبول نمیکنن، میگن ما اطمینان نداریم، امتیاز نقد از او مطالبه میکنن. با این فرمول و با این طرف آدم عاقل ببینید مذاکره میکنه یا نمیکنه. حالا فعلا که اینا نشون دادن که آدم عاقل نیستن. آدم عاقل اگه بودن مملکت به اینجا نمیرسوندن. جالبه که اینا انقدر پرروان راجع به عقلم صحبت میکنن، مردک حقه باز. و به هر حال پس به خاطر اینکه اونا از اول میگن که چی میخوان و از اونم چیزی که میخوانم عقب نشه، یعنی قشنگ خودشم میدونی که باید وابده. این البته صحبت‌های مثلا فکر کنم 7-8 سال پیش این صحبت‌ها رو داشت می‌کردن، دور اولی که دونالد ترامپ اومده بود، زمانی که صحبت از پاره کردن برجام بود و اینا داشت، اون موقع این حرفا، این اول درم ها مال اون موقع بود. خواستم فقط اینا رو بشنویم با هم، باز دو مرتبه یه صحبت دیگه راجع به مذاکره است تا بعد بریم ببینیم که واقعا چقدر میشه این اول درم های خامنه‌ای رو جدی گرفت. مذاکره سمه برای مذاکره ما و آمریکا تا وقتی آمریکا این نیست که الان هست. تعبیر امام تا وقتی آدم نشده، امام اینجوری تعبیر میکنه. سمه با این دولت کنونی یه سم مضاعفه. خب بنابراین اصل مذاکره غلطه. مذاکره با کسی که آدم حسابی باشه غلطه. حالا اینا که آدم حسابی هم نیستن. با آدم حسابی هم نباید مذاکره کرد. حالا خیلی خوب. و توهین هم میکرد دیگه، میبینیم که همینجوری خیلی از موضع بالا صحبت میکرد و قبلا اینجوری نبود. قبلا این ایرانگرایی انقدر رشد نکرده بود، انقدر مردم ایران چششون باز نشده بود و این هم میتونست و ریزش هم در این سطح انجام نشده بود. یعنی نیروهای خامنه‌ای هم دوربرش بیشتر بودن، سوریه هم از دست نرفته بود. یعنی اون موقع که داشتیم اولدرم ها رو میکرد، حسن نصرالله هم زنده بود، قاسم سلیمانی هم زنده بود. خب الان اونجوری نیست، حماسی دیگه در کار نیست، حوثی‌ها تقریبا از بین رفتن و یا در حال از بین رفتن. در ضمن اون شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی مثل کتائب و حشد شعبی و اینا هم تو عراق، اونا هم دستشون بردن بالا و گفتن که آقا تموم شد، سلاحشون گذاشتن زمین. و جمهوری اسلامی دیگه آماده خوندن غزل خداحافظی به نظر من. حالا ببینیم راجع به اینم که میگفتش که این دولت منظورش دولت ترامپ بود، این مال دور اول ترامپ هست و اینم باز دو مرتبه یه صحبت دیگه که مربوط به سال 97 است که باز زمانیه که ترامپ در کاخ سفید است و ببینیم که اون موقع چی میگفته خامنه‌ای راجع به مذاکره با ترامپ. حالا اگر چنانچه یه وقتی هم بر فرض محال قرار بود دولت جمهوری اسلامی با رژیم آمریکا مذاکره هم بکنه، با این دولت کنونی آمریکا هرگز مذاکره نمیکنه. این دولت کنونی آمریکا در همون دولتی که الان سر کار هست، ولی خیلی قوی تر از اون موقع به نظر من هست. این دولت کنونی فعلی سال 2025 خیلی قوی تر از دولت آمریکا، دولت ترامپ در سال 2018 است مثلا، که این آقای خامنه‌ای داره این اولدرم ها رو میکنه. حالا برای اینکه ببینیم چقدر میشه این حرفا اینو جدی گرفت، میبینیم به این مثال تاریخی که خیلی هم دور نیست در مورد همین آقای خامنه‌ای هست و همین مسئله معروف پاره کردن برجام، صحبتایی که قبلش میکرد و بعدش چجوری کلاه شهری گذاشت روش. اینا رو هم با هم دیگه دور دیگه گوش میکنیم و به جمع‌بندی میرسیم در نهایت. دارن تهدید میکنن که ما میاییم پاره میکنیم، نقد میکنیم. خب اونو اگر پاره کردن ما آتیش میزنیم. اون گفته بود که من دارم پاره میکنم، چنین میکنم، یه غلطی کرده بود. پاره نکنم پاره نمیکنیم.
اما اگه پاره کرد ما ریز ریزش میکنه. خب دیدیم که نه پاره کردن، نه ریز ریز کردن، نه آتیش زدن، هیچ کدوم کارا رو نکردن و تا آخرم این روحانی آویزون شده بود به همون برجام پاره شده ترامپ و شانسی که آوردن این بود که ترامپ در دور بعدی حالا یا با تقلب کنار زده شد یا اینکه واقعا رأی نیاورد. به هر حال دور بعدی ترامپ انتخاب نیامد تو کاغذ بود، یعنی ادامه پیدا نکرد ریاست جمهوریش. برای همین شد که اینا تونستن یه نفسی بکشن و دستی که رو بیخ خیرشون گذاشته شده بود برداشته شد. ولی الان ظرف 3 ماه برگشته و شروع کرده با فشار مضاعفتر آورده دیگه، اصلا وارد واسطه تراشی هم نشده. فهمید که همه این دیپ استیت فقط تو آمریکا نیست، دیپ استیت تو تمام دنیا هست، تو همه کشورهای اروپایی و کشورهای دیگه هست. بنابراین این واسطه ها هیچ کدوم کار نمیکنه و خودش مستقیم وارد شد. از اولم نامه فرستاد به خامنه‌ای 1 ماه بعد از اینکه اومد سر کار و گفت آقا باید بیایم مذاکره کنیم. اونها گفتن نه، حالا واکنشی که به اون نامه دادم جالبه، اینم با هم بشنویم. واکنش که همین آقای خامنه‌ای به اون نامه داده بود. اینی که بعضی از دولت‌های قلدر، واقعا هیچ تعبیری مناسبتر برای بعضی از شخصیت‌ها و رؤسای خارجی جز همین کلمه قلدر بنده سراغ ندارم. بعضی از دولت‌های قلدر اصرار به مذاکره میکنن. مذاکره اونها برای حل مسائل نیست، برای تحکمه. مذاکره برای اونها راهی است، مسیری است برای طرح توقعات جدید. مسئله هسته‌ای فقط نیست که حالا راجع به مسائل هسته‌ای صحبت کنن، توقعات جدیدی رو مطرح میکنن که این توقعات جدید از طرف ایران قطعاً برآورده نخواهد شد. اسم مذاکره رو البته تکرار میکنن برای اینکه حالا تو افکار عمومی فشاری ایجاد کنن که بله طرف حاضره برای مذاکره، شما چرا حاضر نیستید برای مذاکره؟ نیست، تحکم، تحمیل. خب خودش هم میدونه که چه اتفاقی قراره بیفته. بله تحکم، زورش تمام اروپا جلوش دارن زانو میزنن دیگه. حالا شما که گنده‌تر از اروپا که نیستین که. اون 4 تا موشکتون هم که به اسرائیل میزدیم هم دیدیم دیگه که چی بود. و دست بالا با دولت ترامپ هست و اون توقعات جدید هم مثلا دادن دست دوستی با آمریکاست، یعنی که این دشمنی مسخره باید بره کنار. سفارت آمریکا باید تو ایران باز شه و سفارت آمریکا که در ایران باز بشه یعنی پایان رانتخوری ها، یعنی پایان تمام فشارهایی که روی مردم گذاشته میشه، یعنی که فعالین مثلا مدنی، اقتصادی میتونن آزادانه بین ایران و آمریکا رفت آمد داشته باشن و دیگه نمیتونن به کسی بگن که او این عامل آمریکا بود، او این نمیدونم دول متخاصم همکاری کرده چون اومده انتقاد کرده به ما، اینو مثلا جاسوس آمریکایی‌ها یا جاسوس اسرائیلی است. دیگه اینا این حربا از دستشون در میاد و خود به خود برابر با پایان جمهوری اسلامی به نظر من. گویا که خود مردم هم تاب نخواهند آورد جمهوری اسلامی در هیچ شکلی و شروعش میتونه از همینجا باشه و ترامپ هم میدونه اینو و به خاطر همینه که اومده سراغ جمهوری اسلامی برای اینکه نابودی جمهوری اسلامی در راستای تضعیف همون دیپ استیت هست. حالا ببینیم اون این آقای خامنه‌ای که میگفتش که ببینم اگه اینا پاره کنن ما آتیش میزنیم و ریز میکنیم، وقتی نکردن کلا شهریش هم بد نیست بشنویم با هم. از منم گاهی سوال میشه که شما گفتی که برجام آتیش میزنیم، چرا آتیش نزدیم؟ علتی که آتیش نزدیم همین بود، گفتیم شاید بشه منافع ملی رو با او تأمین کرد.
شاید بشه منافع ملی رو تامین کرد. یعنی میخوام بگم که هر دفعه یه چیزی هم دارن تو آستینشون در بیارن. مطابق الان دیگه این حرفا قدیمی شده، کهنه شده دیگه. بسیجیان دو عالم هم فهمیدن که روی این آدم و روی این سیستم نباید حساب بکنن و زندگی عمرشون نباید تلف کنن. تمام این آرمان فروشی ها و این رویا فروشی هاشون معلوم شد که دروغه، برای اینکه یه سری آدم مثل شمخانی و مثل همین ظریف و اینا بدزدن، ببرن تو کشورهای خارجی برای خودشون و بچه‌هاشون خانه های آنچنانی و ویلاهای آنچنانی داشته باشن، قالیباف و اینور و همشون دزدیاشون رو بکنن. تمام داستان نگه داشتن جمهوری اسلامی همینه. بودن ماندگاری جمهوری اسلامی یعنی تاراج منابع طبیعی ایران به علاوه تحقیر مردم ایران، به علاوه ایجاد آشوب در منطقه و دنیا، برای اینکه بتونن بیشتر مردم دنیا رو بترسونن و از مردم دنیا همون دیپ استیت، همون دولت پنهان، دولت سایه بتونه باج بیشتری از مردم بگیره، حقوق مردم بیشتر بگیرن و نابود کردن جمهوری اسلامی یعنی پایان همه این چیزا. به همین دلیل و شروع نابودشون هویت جمهوری اسلامی با دشمنی با آمریکا معنی پیدا کرد. یعنی جمهوری اسلامی شاید یک روز 24 ساعت یا کمتر از 24 ساعت بعد از استقرار در یعنی گرفتن قدرت در دست در هم 22 بهمن 57 به سفارت اسرائیل حمله کرد و کمتر از یک سال بعد، حدود 8-9 ماه بعد، به سفارت آمریکا حمله کردن و دشمنی و شروع کردن پرچم آمریکا. دیپلمات‌های آمریکایی رو گروگان گرفتن و شروع کردن پرچم سوزوندن اینجور چیزا و اینجوری شد که از این و از همون لحظه اول که این دشمنی شروع شد، سود کمپانی‌های نفتی چند برابر شد. پول‌های ایران که در بانک‌های متعلق به همون خانواده ها بود بلوکه شد، همه رو بالا کشیدن. پول‌هایی که برای مثلا پول سلاح‌ها یا سرویس‌های نظامی و غیر نظامی که قرار بود از آمریکا خریداری بشه توی اون توی آمریکا به اصطلاح توی حساب‌های نگه داشته شده بود تا اون سرویس‌ها رو به ایران پس بدن. ندادن هیچ کدوم اون سرویس‌ها رو. اون سلاح‌ها رو هم به جای دیگه فروختن و اون پول‌ها رو هم بالا کشیدن اون بانک‌ها. و در ضمن اون یعنی ببینید وقتی که مثلا ایران از آمریکا خرید نمی‌کنه، از کمپانی و کارخونه مثلا لاکهید مارتین یا گرومن داره خرید میکنه. حالا گرومن که دیگه وجود نداره، ولی داشت از اون کمپانی ها خرید میگه. مثلا فرض کنید کمپانی بوئینگ داره خرید میکنه، قرارداد با اون و این کمپانی ها با صاحب دارن. اون کمپانی ها یه بخش کوچیکیش سهامی عام هست، بخش بزرگترش متعلق به همون خانواده ها که بازم دو مرتبه یه سری شرکت درست کردن که مثل بلک راک که اون کمپانی مثلا کمپانی بوئینگ متعلق به بلک راک، بخش سهام زیادش و شرکت‌های دیگه شبیه به اون. ولی در نهایت وقتی که بگیریم دنبال صاحبان حقیقیش میرسیم به چند تا خانواده که بیشترین سهم دارن توی این کمپانی‌های واسطه و خود اون کارخونه‌ها. به هر حال این جنگ اینجا در جریان هست. یکی دیگه از خبر ترور حاجی زاده امروز اومده بود که بلافاصله تکذیب شد، به فاصله چند ساعت بعد تکذیب شد. به حال یک ضرب‌المثل قدیمی و عامیانه در ایران هست که میگن تا نباشد چیزکی مردم نگویند چیزها. من فکر میکنم که این ترور حاجی زاده یه ماجرایی داشته، حتی شایعش یا حالا گوششو پیچوندن یا اینکه واقعا بهش سوء قصدی شده یا اینکه خبر ترورش به زودی میاد بیرون، یعنی در همون صفی که رئیسی و هانیه و اسماعیل هنیه و اینا بودن، این آقای حاجی زاده هم نفر بعدی است. به هر حال فرماندهان اصلی سپاه احتمالاً حذف بشن، احتمالش هست که در این شاید روزهای آینده حذف بشن. و یکی از آدمایی که احتمال حذفش خیلی زیاد هست و مثل یک مانع الان جلوی سوروایور یا نجات خیلی از سیاستمداران و گنده ها رو داره تو ایران، خود خامنه ایه. بنابراین حذف خود خامنه ای هم محتمله. احتمال
حذف خود خامنه‌ای و حالا یه سکته کنه بمیره یا ترور بشه یا یه اتفاقی برش بیفته یا اصلا کلا رسما بذارنش کنار، چون جسته گریخته این طرف اون طرف صحبت این که این دیگه کارایی نداره و نمیتونه درست کشور اداره بکنه و کشور رو به قهقرا برده. صحبتایی میشه حتی در بین مذهبیون و حوزوی ها و اینا هم از اینجور حرفا شنیده میشه. جسته گریخته گوش و کنار میاد، حتی ویدیوهایی پر میکنن آدمای مذهبی که دلایل مذهبی میارن که ایشون دیگه ظرفیت اداره کشور رو نداره یا قابلیت این کار رو نداره و بعد کنار گذاشته بشه. بنابراین هیچ بعید نیستش که خامنه‌ای رو هم بذارن کنار و بتونن اون امپراتوری مالی که زیر جمهوری اسلامی هست رو یه جوری حفظ بکنن، حداقل قسمتش رو حفظ بکنن. اون آدمایی که تمام این سالها بالاخره صاحب این کارخونه ها شدن، صاحب این پتروشیمی ها شدن و هولدینگ هایی درست کردن، اینا بالاخره یه جوری بتونن حداقل یه بخشی از این ثروت رو حفظ بکنن برای خودشون، یا اینکه اگرم قراره اینا رو تحویل بدن دیگه بعدن کسی نیاد دنبالشون تو کانادا و استرالیا اموالشون ازشون بگیره، چون اگر حکومت سرنگون بشه اون اتفاق میتونه بیفته. ولی اگر خودشون به قول اینجا استپ داون کنن و خیلی محترمانه از قدرت بیان کنار، ممکنه بتونن یه معاملاتی بکنن که اون ثروت‌ها رو در خارج یا یه بخشش و یه بخش کوچیکش هم صدها میلیون دلار برای هر کدومشون بتونن نگه دارن و حداقل یه زندگی آرومی برای خودشون در خارج از کشور بتونن فراهم کنن. ممکنه حتی، یعنی به نظر من ایادی جمهوری اسلامی به اینم راضی هستن. حالا باید ببینیم که در آینده چی میشه دیگه. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. سپاسگزار تا دیداری بعد. بدرود.